من رجل و هو یبکی و رجع و هو یبکی. غزالی میگه در کتابش که روز حضرت موسی بر کوچه گذر کرد. سبب محبت دنیا را ببین که چی مکافات بر آدمانی که به دنیا محبت دارن خدا چی مکافاتشون میتن. حضرت موسی میگه گذر کرد بر یک کوچه، نگاه کرد یک جوان با چنان گریه دارد، با چنان گریه دارد. موسی در حیرت ماند که این چی گونه بنده گناهکار باشد. رفت میگه بعد از بین ساعتی گذشت، موسی باز بر همون راه گشت، نگاه میکرد که باز همون جوان در گریه هست. حضرت گفتن الهی عبدک یبکی من مخافتک. خدایا گفت این بنده را من نگاه کردم ساعت هاست که گریه میکند، این بنده تو از تو میترسد، خدایا مغفرتش کن. لیکن از جانب خدا چی آمد؟ موسی لو سال دماغه مع دموع عین و رفع یدیه حتی یسقطا لم اغفر له. موسی گفت اگر همین بنده که گریه دارد اگر چنان گریه کند که چشمش قاق شود، چنان گریه کند که از سیلابه آبش همین بینیش شسته ببرد، چنان گریه کند و چنان دستهاش بردارد که دستهاش از ساعتهای دراز قاق شود، لم اغفر له، او را من مغفرت نمیکنم. موسی در حیرت ماندن الهی این چگونه گناهکار باشد؟ خداوند گفت این گناهکاریش همین است که هو یحب الدنیا، این دنیا را دوست می‌دارد. این دست‌های برداشته‌اش، چشم‌های پری آبش، اینوش که عبادت است لیکن در دلش محبت دنیاست. لم اغفر له، من را مغفرتش نمی‌کنم. این سبب چی است؟ سببی که محبت دنیا در دل ما و شما جایگیر می‌شود. جبرائیل خدا روان کرد برای نوح. حضرت جبرائیل آمدن، حضرت نوح در بیابان بودن و قال لنوح یا نبی الله یا اطول الانبیاء عمرا، ای نوح تو از همه درازترین از روی عمر در بین پیغمبرها تو هستی، 1050 سال عمر دیدی، تو از همه در عمر دراز در تو بود. کیف وجدت دنیا، کیف وجدت دنیا. بر من یک قصه کن که تو 1050 سال زندگی کردی، این دنیا را چگونه یافتی؟ قال یا جبرائیل وجدت دنیا کدار لها بابان دخلت من احدهما و خرجت من الاخر. یا جبرائیل گفت من دنیا را گو به منزله یک خانه که دو در دارد به همون منزله یافتم. از یک در داخل شدم، از در دیگر بیرون شدم. 1050 سال گو به همین منزله یافتم. بین 1050 سال به منزله یافتم که از یک در داخل شدم، به در دیگر بیرون شدم. خدا رحمت کند مولوی را. میگوید به وقتی قبض گفت عزرائیل ای نوح کشم از قالب تو این زمان روح، چی دیدی در جهان از عشرتی خیش؟ تو چی دیدی؟ گفت چگونه یافتی این داری دون را که دیدی بزم و چرخ و نیلی گون را. مولوی میگد حضرت جبرائیل سوالش کرد دنیا را چگونه یافتی؟ تو گو یک تبدلات دنیایی را دیدی، دنیا یک بار زیر آب ماند، چگونه یافتیش؟ حضرت چی گفتن؟ بگفتش یافتم چون قصر دودر، شدم داخل ز یک خارج ز دیگر. ندیدم هیچ چیزی را به عالم، نخورده خشک و لب زین پاک کشیدم. به دستم از گرفتن نیست رنگش، به دندانم ز